وقتی مجبور باشی با دشمنت سازش کنی، حتی ممکنه به ازدواج باهاش تن بدی. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 116 شربت زغال‌لخت خوش اومدی. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. تونجای وقتی از اتاق فاتح میره بیرون به عبدالله خان میگه اومده بودم بابت کاری که باهام کردی بهت درس عبرت بدم. ولی چون فهمیدم فامیل میشیم دلم نیومد. جوونا تصمیم گرفتن که ازدواج کنن. عبدالله خان میگه این چی میگه؟ فاتح پدرش رو آروم میکنه و میگه من بعداً باهات صحبت میکنم. عمر به آذرخش میگه برای چی اومدی اینجا؟ آذرخش میگه چطوری میتونی دستیارتو بفرستی که ببینه چه خبره؟ مردی که من ازش بچه به دنیا آوردم اینطوری بوده؟ عمر میگه تو داری اینو به من میگی؟ تو منو در حسرت دیدن پسرم گذاشتی. آذرخش میگه من فقط دنبال عدالت بودم. وقتی زندان بودی این بیرون با همه چیز سر و کله زدم. چطور الان نمیتونی کنارم باشی؟ عمر میگه کدوم عدالت؟ من همیشه کنارت بودم. حتی تو مراسم خاکسپاری دعا هم پیشت بودم. ولی وقتی همه چیز رو به راه بود نمیذاشتی کسی بهت نزدیک بشه. تو خودخواه ترین آدم روی زمین هستی. فقط چیزایی که از نظر تو درسته مهمن. اومدی اینجا حال منو خراب کنی؟ آذرخش میگه اومدم بپرسم که چرا نیومدی؟ عمر داد میزنه که نمیتونی بپرسی. تو دیگه حق نداری. دیگه اون عمر نیست. تو اونو کشتی. عبدالله خان عصبانی از فاتح که این فامیل شدن دیگه چیه؟ خواستگاری چیه؟ چرا به این دختر امید دادی؟ فاتح میگه با همون نگاه اول عاشق شدم. چرا باور نمی‌کنی؟ عبدالله خان حرفشو باور نمیکنه و عصبانی از در میره بیرون که به حساب عمر برسه. باشاک به فاتح پیام میده که ساعت 8 شب طرف ببک همدیگر رو ببینیم. اصیل و آبدین توی مسیر برگشت هستن و اصیل یادش میفته که وقتی اون دختر سوخته رو دیده بود، دختره گفته بود که من دعا نیستم، نازان هستم. واسه این که فرار کنم برم خارج از کشور سوار یه قایق ماهیگیری شده بودم. قایق تیکه تیکه شد و بعدش رو یادم نمیاد. اصیل ازش خواسته بوده که باند روی صورتش رو باز کنه و بعدم از دیدن صورت سوخته دختر چندشش شده بوده. توی ماشین سر آبدین داد و بیداد میکنه که تو چطوری تونستی منو توی این موضوع بندازی؟ آذرخش به عمر میگه من ماها منتظرت بودم که تو یه شب بیای خونه ولی نیومدی. الان به خاطر پسرم اومدم اینجا. مجبور نیستم با کارمند تو دهم به دهم بشم. عمر میگه من نمیتونم کاری بکنم. وضعیت همینه آذرخش. آذرخش میگه باشه، کسی که توی بدترین روزام کنارم نبوده همون بهتر که نباشه. عمر میگه تو بدترین روزای من بودی. آذرخش دوباره برمیگرده و میگه من هر کاری از دستم برمیومد برای تو کردم ولی تو نخواستی منو ببینی. عمر میگه آره نخواستم ببینمت به خاطر اینکه ترسیدم عطر تنت دوباره بهم بخوره. صورتشون نزدیک هم میشه و کم مونده که همدیگه رو ببوسن که زنگ در زده میشه و عبدالله خان میاد و آذرخش هم خداحافظی میکنه و میره. عبدالله خان از این شاکیه که چرا عمر پای این آدما رو به اونجا کشونده که الان فاتح بخواد با دخترشون ازدواج کنه. باشاک داره تونجای راضی به این ازدواج میکنه. وقتی که تونجای مادرش رو کنار هم خوشبخت میبینه پیش خودش فکر میکنه که من کار درستی کردم. عمر به فاتح زنگ میزنه که این چه کاری تو داری میکنی؟ بیا با هم دیگه صحبت کنیم و فاتح میگه باید برم پیش جمره ولی فردا میام. نیلای با چرب زبونی میره با سالکیم صحبت میکنه و از زیر زبونش میکشه بیرون که بدون نظرش راجب آذرخش چیه. فاتح وقتی میاد خونه میخواد با پدرش توی اتاق کار صحبت کنه و سالکین میگه حالا الان اشکالی نداره ولی دیگه مسائل کاریتون رو نیارین توی خونه. نیلای میخواد بره گوش وایسه که سالکین بهش میگه این کارو نکن. کنجکاوی خوب نیست. فاتح سعی میکنه پدرش رو راضی کنه که عاشق این دختر شدم و میخوام باهاش ازدواج کنم و چیزی جز این نیست. امیر میخواد با چیمن قرار بذاره ولی چیمن به خاطر شرایط مادرش قرارش رو کنسل میکنه. امیرم از اینکه چیمن قرارش رو کنسل کرده ناراحته و الیف میگه مامانمون از اول فهمیده بود. اون زن نمیخواد دخترش با تو باشه ولی به هر حال مامانمون یه راهی پیدا میکنه. تو نگران نباش. بیا پیش مادرمون زندگی کنیم و اینجا رو هم نمیفروشیم. دلش رو نشکنیم. یکی از کارمندای تونجار به اسم صالح میاد دیدنشون و باشاکم میگه با فاتح قرار دارم. صالح به تونجای میگه چطور تونستی اجازه بدی که این دختر با پسر اونالها ازدواج بکنه؟ تونجای میگه خشم و انتقام من از خوشبختی دخترم با ارزشتر نیست. تو هم برادر بزرگترش به حساب میای.
نرماله که شوکه بشی، ولی میخوام خودت شخصا تدارک همه چیز رو ببینی. بچه‌های سالکین میان به خونش و فاتح میخواد بره برای قرار شام با باشاک. عمر میره پیش حکمت و جریان ازدواج فاتح و باشاک رو براش تعریف میکنه. حکمت یکم جا میخوره ولی میگه تو با برادرزادت صحبت کن، منم ببینم قضیه چیه. آسوده خبر ازدواج فاتح و باشاک رو به اصیل میده و میگه اینا دارن حسابی قوی میشن. اصیلم عصبانی میشه و میگه نه اینطوری هم نیست، من حلش میکنم. سر میز شام خونه عبدالله خان نیلای از امیر میپرسه با چیمن برنامه‌تون چیه و راجع به اینکه سالکین با آذرخش دیدار کرده و چطور تونسته باهاش کنار بیاد صحبت میکنن. باشاک و فاتح با همدیگه دیدار میکنن و فاتح خیلی اضطراب داره ولی باشاک خونسردتره و میگه من توی دوران زندگیم هیچ وقت به ازدواج فکر نکردم. مامانم بیماره و دارم ازش پرستاری میکنم و به کار شرکت میرسم. اون روز که پلیسا اومدن داداش تنجایو بردن مامانم خیلی ترسید. اونم میخواست بیاد یا تو یا بابات رو بکشه. ببین شماها بمیرین برام مهم نیست ولی من به خاطر مادرم دارم خودم رو فدا میکنم. تنجای داره برای زنش شعر میخونه و قضیه ازدواج باشاک رو براش تعریف میکنه و اونم خیلی خوشحال میشه. باشاک به فاتح میگه شما عزیزای زیادی رو از دست دادین. ازدواج میکنیم چند ماه بعدش هم طلاق میگیریم. فاتح میگه این داداش تنجایت نمیدونم داداشته یا باباته. آدم روانیه، آدمای زیادی رو کشته؟ باشاک میگه نمیدونم نشمردم. فاتح میگه شما چه آدمایی هستین؟ منو وارد چه ماجرایی کردین؟ دارین چیکار میکنین؟ من به بابام واقعیت رو نگفتم، گفتم که عاشقت شدم. باشاک میگه خب میرفتی میگفتی، اونم به داداش تنجای میگفت و میدونی بعدش چی میشد. بنگ بنگ. فاتح میگه مگه شما مافیا هستین؟ ببین من یه دختر دارم، نمیتونم تنهاش بذارم. اگر بخوای با من ازدواج کنی باید بیای با ما زندگی کنی. باشاک میگه خب باشه، 1-2 ماه که چیزی نیست، میام میمونم. فاتح میگه باشه ازدواج میکنیم ولی این موضوع پیش خودمون میمونه و به وقتش به خانواده هامون میگیم که به تفاهم نرسیدیم و طلاق توافقی میگیریم و تموم میشه. ساله در واقع آدم حکمت بوده. میره پیشش و راجع به ازدواج باشاک و فاتح صحبت میکنه و اینکه دلداده باشاکه و اگه اون بخواد ازدواج کنه چیکار کنه. حکمت میگه آروم باش، هیچ چیزی نمیشه. ما این همه آدمو بیخودی صدا نزدیم که بیان، منم یه نقشه‌ای دارم. امیر به چیمن زنگ میزنه و چیمن متوجه میشه که امیر رفته خونه عبدالله خان میمونه. عبدالله خان موقع خواب با سالکین درد دل میکنه راجع به ازدواج فاتح. فاتح موقع صبحونه عنوان میکنه که من میخوام ازدواج کنم و نور سما و نیلای شوکه میشن از این خبر و نیلای میگه این چه خبریه؟ نکنه نفر بعدی منم. آذرخش خانم میدونه؟ سالکین میگه به اون چه ربطی داره؟ عبدالله خان میگه آخه اون تو همه چی دخالت میکنه. فاتح میگه من میرم باهاش صحبت میکنم. نور سما هراسونه که تهدیدت کردن، چرا اینقدر عجله‌ای داری تصمیم میگیری؟ سالکین میپره وسط که بابا بچه میخواد ازدواج کنه. رهاش کنین. نیلای متوجه میشه که نورسما یواشکی داره پیام رد و بدل میکنه. آذرخش وقتی از چیمن میشنوه که امیر رفته پیش مادرش اینا داره زندگی میکنه، به چیمن میگه من بهت گفتم که حواستو جمع بکنی. کی میخواد چشمت باز بشه؟ به نظرت درسته با این آدم رابطتو ادامه بدی؟ چیمن ناراحت میشه و میگه تو قرار بود توی روابطمون دخالت نکنی، چرا الان داری اینا رو میگی؟ من از امیر جدا نمیشم. باشاک با یه دسته گل میره دیدن مادرش رو وانمود میکنه که با فاتح توی یه نمایشگاه آشنا شده و عاشق همدیگه شدن. امیر وقتی زنگ میزنه با چیمن صحبت کنه خبر ازدواج فاتح رو بهش میده و چیمن حالش خراب میشه و گوشی از دستش میفته و شروع میکنه به گریه کردن. سلماز خانومم وقتی میاد توی اتاق از ماجرا خبردار میشه و با ناراحتی میگه کسی که میمیره مادرش فقط براش گریه میکنه. اصیل از این خبر که فاتح میخواد با دختر تنجای ازدواج کنه عصبی و میگه من باید رابطه‌مو با عبدالله خان درست کنم. به عابدین میگه برو برای زن جدید عبدالله خان یه سرویس سفارش بده که شب برم دیدنشون. فاتح به دیدن عمر میاد و علیرغم این که عمر مخالف ازدواجشه میگه من و باشاک از همدیگه خوشمون اومده و حالا میخوایم ازدواج کنیم. آسوده توی خیابون نورسما رو میبینه و بهش میگه چرا وقتی منو میبینی فرار میکنی یا حتی یه سلام علیک نمیکنی؟ نورسما میگه فرار کردن که پسر شما از همه بیشتر بلده. آسوده میگه این تکبر تو گناه کبیره محسوب میشه. تو هم مغرور به نظر میرسی.
نورسما جوابشو میده که بلاهایی که سرم آوردین کافی نبود، هر چی میخواین بگین، چون من دیگه پوستم کلفت شده، دیگه نمیتونین اذیتم کنین. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایکو بزن که ادامه بدیم. آسوده میگه تو خیلی به خودت اهمیت میدی. فکر میکنی که نقش اصلی ماجرایی در صورتی که تو یه نقش مکملی تو زندگی دیگران. من در حقت بدی نکردم. داشتم مانع اون بدی میشدم که فراز در حقت کرد. ازت مخفی کردم چون نمیخواستم که زندگیت از هم بپاشه. من از روز اولم اینا رو میدونستم و بهت گفتم و مخالف ازدواجتون بودم. ولی تو الان دشمنم شدی و واقعیت ها رو نمیبینی. حداقل برای زندگی بعدیت که در انتظارت آماده باش. سالکیم داره سفر زنونه جور میکنه و به نیلای هم میگه تو هم با مادرت بیا. وقتی با دخترش تنها میشن راجع به ازدواج مردای این خانواده صحبت میکنن و الیف میگه خدایا من یه مرد خوشتیپ و پولدار و قد بلند و چشم آبی میخوام. فاتح به دیدن آذرخش میره و میخواد جریان ازدواجش رو تعریف کنه. آذرخش میگه من مطلع شده بودم. از وقتی که شنیدم اینجا خشکم زده. نه میتونم داد و فریاد کنم نه به دیوار مشت بکوبم. دخترم هم که دیگه بر نمیگرده، ولی اگر کسی که وارد زندگیت میشه نوامو اذیت کنه دنیا رو روی سرتون خراب میکنم. فاتح میگه منم نمیخواستم اینطوری بشه. بدونین که براتون خیلی ارزش قائلم و دوستتون دارم. همون موقع باده میاد که کمالو ببره و آذرخش میگه مریضه نمیتونه بیاد، باید همینجا باشه. فاتح هم به باده میگه درست نیست که بچه‌ی بیمار رو ببرین بیرون. عموم هم حتما درک میکنه، شما برین. بعد از رفتن فاتح آذرخش میشینه به گریه کردن. نیلای رفته تشییع جنازه یکی از هم محله‌ایای قدیمش رو اونجا به خاطر اینکه خودی نشون بده غذا سفارش میده و یکی از آدمای اونجا میاد ازشون کمک میخواد که برای بچه‌های محل ختم سرون بگیرن. نیلای هم برای اینکه از نورسما کم نیاورده باشه سریع قبول میکنه و به ذوالفقار میگه این کارو انجام میدیم. تو دیدار چیمن و امیر، چیمن از اینکه امیر رفته اونجا زندگی میکنه خیلی ناراحته و راجع به آدمای اون خونه هم میگه اینا عادت دارن که با کسی که تازه باهاش آشنا شدن ازدواج کنن، که یه دفعه میبینه بد حرفی زد و از امیر عذرخواهی میکنه. سالکیم زنگ میزنه با پسرش صحبت کنه که ببینه شب میاد یا نه. وقتی میبینه با چیمنه میگه گوشیو بده با چیمنم حرف بزنم. سعی میکنه که خیلی خوب با چیمن صحبت کنه. باده ناراحت میاد خونه عمر رو بهش میگه کمالو به من ندادن، گفتن که مریضه. فاتح هم اونجا بود و گفت من برگردم. ولی الان ناراحتم که کمال مریضه و من نمیتونم کنارش باشم. نیلای داره کارایی که توی محلشون کرده رو برای نورسما تعریف میکنه که یه دفعه گوشی نورسما پیام میاد و میذاره میره. سلماز خانوم به آذرخش میگه تو چرا نذاشتی کمالو ببرن؟ تو زنی نبودی که از بچت بخوای سوء استفاده کنی. اگه یه روز اون دختره به عنوان همسر عمر باهات روبرو بشه میخوای چیکار کنی؟ یکم به خودت بیا. عبدالله خان و فاتح دارن ازدواج میکنن، شاید عمرم ازدواج کنه، ولی خدا نکنه که حالا چیمن بخواد بره توی اون خونه. آذرخش عصبانی میشه و میگه باید از روی جنازم رد بشه. بعدم به چیمن زنگ میزنه و میگه من روز سختی داشتم، بهتره که زود بیای خونه. امیر از اینکه آذرخش خواسته چیمن زود بره ناراحته و میگه انگار از اون روزی که مادرامون همدیگر رو دیدن اینطوری شده. مادرت هم شخصیت پیچیده‌ای داره، تو رو دائم در فشار میذاره. چیمن ناراحت میشه و میگه راجب مادر من داری بد میگی، شخصیت پیچیده داره از کجا اومده؟ امیر بحث رو جمع میکنه و میگه بهتره که من تو رو برسونم به خونه. سر میز شام دوباره نیلای متوجه پیامبازی نورسما میشه. اصیل میاد دیدن عبدالله خان و نیلای بهش میپره که تو دزد سهامی، برای چی اومدی اینجا؟ فاتح و عبدالله خانم باهاش خوب رفتار نمیکنن، ولی سالکین میگه آقای محترم لطفاً بفرمایین بشینین سر میز شام، دخترم یه سرویس بیار. ولی اصیل میگه شما شامتون رو بخورین، من توی پذیرایی میشینم منتظرتون. سوتاب وقتی که میبینه کابارش مشتری نداره و میفهمه که اون شب هم مشتریا کار اصیل بوده، میگه من باید یه کاری بکنم، مهمونی زنونه میگیرم اینجا. اصیل کادوی سالکیمو بهش میده و سالکیم هم ازش قدردانی میکنه. الیف هم دقیقاً همون مردی که توی رویاهاش داشته رو پیدا کرده و خیلی از اصیل خوشش اومده. سالکیم به دخترش میگه زود باش برو بین کادوهایی که به مهمونا میدین یکیشو بردار و بیار. اصیل سعی میکنه که با افراد خونه ارتباط بگیره ولی همه ازش عصبانی‌ان. امیرم میاد و وقتی اصیل میشنوه که امیر و چیمن با هم دیگن
میگه همون چیمن خودمون؟ امیر از شنیدن این حرف غیرتی میشه. الیف کادو رو میده به اصیل و اصیل وقتی کادو رو باز میکنه همه میبینن که یه پیراهن خوابه. سالکین میگه من اینو برای نورسما و نیلای خریده بودم. اونا معذب میشن و اصیل خداحافظی میکنه و میره. سوتاب صبح جریان مهمونی گرفتنش رو به نیلای میگه و سالکیم هم دوباره چند تا بسته کادو خریده که به این و اون هدیه بده. اصیل سر میز صبحونه از شب گذشتهش که رفته بود خونه عبدالله خان صحبت میکنه و آسوده میخواد بدونه که سالکیم چجور زنیه، خوشگله یا نه. اصیل میگه این زن یه فرشته است ولی به خوشگلی تو نمیرسه آبجی، ولی بلده چجوری نگاه کنه و مزه بپرونه. دخترش هم از من خوشش اومده بود، کاملا مشخص بود. منم 3 سالی ازم گذشته و میخوام تشکیل خانواده بدم. به نظرم خیلی خوب میشه که داماد عبدالله خان بشم و برم بهش بگم بابا عبدالله جون. عابدین میاد و از آسوده خواهش میکنه که توی مهمونی سوتاب شرکت کنه و آذرخشینا رو هم دعوت کنه. نیلای سر صبحونه قضیه مهمونی مادرش رو عنوان میکنه و از همشون میخواد که حمایتش کنن. سالکیم راجع به توی تفریحیش صحبت میکنه و نورسما هم به زور میگه باشه منم میام. امیر میگه به نظرم من نیام خواستگاری بهتره چون که زیاد شلوغ میشه. بعد از اینکه آسوده زنگ میزنه به آذرخش رو دعوتش میکنه، قرار میشه که آذرخش و سلماز خانم با هم دیگه برن به مهمونی و چیمن میگه من با امیر قرار دارم. عمر میره به دیدن حکمت و حکمت میگه من تحقیق کردم. برادرزادت شیرمرده. اصلا شاید باشاک با اون ازدواج کنه از خونه اون تنجای شیطان صفتم بیاد بیرون. اون وقت ما از نو یه نقشه‌ای میکشیم و از اول شروع میکنیم. وقتی هم که میبینه عمر از دست آذرخش ناراحته، بهش میگه عشق مثل آتیشه ولی تو نذار که اذیت بشی این وسط. به حرف دلت گوش کن. سوتاب برای مهمونیش دوستای کاباره‌ایش هم دعوت کرده. آذرخش و آسوده و مهمونای اینوری هم معذب میشن. دوباره به گوشی نورسما پیام میاد و نورسما هم گوشی رو با خودش برمیداره میره دستشویی. امیر چیمن رو میاره به خونه‌شون و قرار میشه که با هم بشینن فیلم ببینن. بعدم به مادرش پیام میده که امشب دوستام میان خونمون. میخوایم دوره هم خوش بگذرونیم. من شب میرم خونمون، شایدم اونجا بمونم، در جریان باش. سالکین به دخترش میگه امشب قراره که دوستای داداشت بیان خونمون. بهتره که زودتر بریم اونجا رو تمیز کنیم. از مهمونی بلند میشن و میرن بیرون. امیر و چیمن تحت تاثیر فیلم قرار گرفتن و دارن همدیگه رو میبوسن که همون موقع سالکیم و الیف وارد میشن. سالکیم از دیدن این صحنه حالش بد میشه و کیفشو میکوبه تو سر دخترش و میگه بیا بریم. چیمن هم شوکه میشه و امیر سعی میکنه که آرومش کنه. سالکیم توی ماشین آه و نفرین میکنه و میگه من میدونستم که این دختره به دردمون نمیخوره. من این دختره رو نمیگیرم برای پسرم. موقعی هم که دارن آماده میشن برای فاتح برن خواستگاری، عبدالله خان از سالکیم میپرسه که چرا ناراحتی و اونم جریان رو تعریف میکنه. عبدالله خان میگه من میخواستم بگم که این دختره به دردتون نمیخوره. نمیشه از اینا دختر گرفت. فاتح ناراحتی که چرا دیر کردن و نیلای میگه این همه هیجان برای دفعه سوم ماشاءالله داره. یکم با هم کلکل میکنن و وقتی فاتح میخواد بعد از همه بره به انگشتر دعا نگاه میکنه و با ناراحتی میذارتش توی جیبش. مادر باشاک آرایش کردن و آوردن توی مجلس خواستگاری باشه. خانواده عبدالله خان به خواستگاری میرن و مادر باشاک به فاتح میگه دستمو ببوس. تنجای میگه آقا عبدالله آشنایی خوبی نداشتیم ولی دخترم یکی دونه است. خواسته اون برای من مثل دستوره. گفت که عاشق پسر شما شده و من باید عقب میکشیدم و کوتاه میومدم. عبدالله خان میگه منم همینطور. بعد از اینکه باشاک قهوه ها رو میاره، تنجای میگه جوونا تصمیمشون رو گرفتن ولی باشاک برای من خیلی با ارزشه. اگر ناراحت بشه همون موقع مادر باشاک دستشو میذاره رو دست شوهرش و ساکتش میکنه. مادر باشاک میگه باشاک مثل دختر تنجایه چون خیلی زحمتشو کشیده براش خیلی عزیزه. سالکیم سعی میکنه مجلس رو به دست بگیره و عبدالله خان بعد از اشاره فاتح از باشاک خواستگاری میکنه. عمر زنگ خونه آذرخش رو میزنه و میگه اومدم کمالو ببرم. خانواده عبدالله خان برمیگردن خونه‌شون و سالکیم هم اونا رو برای صبحونه دعوت کرده. نورسما بعد از پیامبازیش متوجه میشه که کیفش توی ماشینه. وقتی میره کیفشو بیاره، نیلای میره سر گوشیش و رمزش که روز تولد پنبه رو میزنه و بازش میکنه و با پیاما مواجه میشه.
نورسما میاد داخل و گوشیشو از دست نیلای میکشه و میگه داری چی کار میکنی؟ نیلای میگه آبجی، از عشق سابق عشق جدید در نمیاد. مرسی که تا اینجا همراهم بودین. به نظرتون نورسما با کی در ارتباطه؟ امید، روزگار یا فراز؟ تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.